فکر کردی کی هستی؟ این چه کاری بود کردی؟ برای چی من آوردی اینجا؟ شروین منو همین الان برسون خونمون. میدونی بابام در موردم چه فکری میکنه آخه؟ من که دیگه هیچ راهی نداشتم. چی کار میکردم؟ لجبازی تو منو دیوونه کرده بود. اگه تو اون خواستگارتو رد میکردی منم الان همچین کاری نمیکردم. نمیذارم مال کسی دیگه ای بشی. اینو یادت باشه. نکنه دیوونه شدی؟ تو چی فکر کردی که از این دیوونه بازیات میترسم و هر کاری بگی میکنم؟ من همین الان باید برم خونمون. شروین فهمیدی چی میگم؟ بریم. تو هیچ جا نمیری. تا وقتی که برای همیشه مال من نشی از اینجا جایی نمیری. مال تو؟ بگو به چه قیمتی میذاری من از اینجا برم؟ آبروی من چقدر برات میارزه؟ بگو چقدر میخوای؟ چقدر پول میخوای؟ میخوام تو ناموس من بشی. برای همیشه بیا تو زندگیم لطفاً. همه این کارا رو از ترس از دست دادنت انجام دادم. دیگه هیچ کاری نمیتونی بکنی، چون هم منو از دست دادی هم عشقمو. این مسخره بازی هم تمومش کنه و منو ببر خونمون. شروین بابا میمیره، تو چیت شده؟ شوخی که نیست، زندگی منه. بریم. چرا ماتت برده؟ بریم. دور وایسا، نزدیکم. شروین این کار یعنی چی؟ وایسا. شروین این اسباب بازی نیست، خواهش میکنم. همونجا وایسا، شلیک میکنم. شروین نه، هیچی نگو. میخوای بری خونه؟ شروین نه. تو میری خونه، خانوادت یه داماد جدید پیدا میکنن، تو هم ازدواج میکنی، فهمیدی؟ دیوانه بازی در نیار. یه قدم بیا جلو، خودمو کشتم. عقب وایسا. قبلا هم خوب عشق تو بهم ثابت کردی، منو ول کردی، میخواستی با یکی دیگه عروسی کنی. من تحمل ندارم. عقب وایسا، بهت میگم من تحمل ندارم. یکی دیگه عاشقت باشه، یکی دیگه بهت دست بزنه. من هیچ جا نمیام تا اسمت کنار اسمم نباشه. تو رو خدا این کارو نکن شروین، این دیوونه کیه؟ بهت گفتم من هیچ جا نمیام تا زمانی که اسمت کنار اسمم نباشه. من هیچ جا نمیام. نه، اگه پاتو یه قدم از این خونه بیرون بذاری بلا فاصله خودمو خلاص کردم. نه شروین، لطفاً این کارو نکن. چرا حرفمو نمیفهمی؟ برای چی اینطوری میکنی شروین؟ آره. شروین این کارو نکن. پس باید خودمو خلاص کنم. چرا انقدر دیوونه بازی در میاری شروین؟ من باید داشتم حرف میزنم. قول میدم. حرفمو گوش نمیدن. هیچ کس گوش نمیده. حرفم گوش میدن. شروین این کارو نکن. 5 شروین 4 شروین این کارو نکن. شلیک میکنم. شروین 2 چرا بچه بازی در میاری شروین این کارو نکن، خواهش میکنم. شروین باهات ازدواج میکنم. من باهات ازدواج میکنم، ولی اینو بندازش پایین. من راضیم باهات عهد کنم، من بهت قول میدم، ولی خواهش میکنم این کارو نکن شروین. حرفمو باور کن، تو رو خدا این کارو نکن. ولی من اعتمادی به خانوادت ندارم. ولی چرا به تو اعتماد میکنم؟ اینو بندازش پایین، خواهشن این کارو نکن شروین. गली में मर जाना इश्क है पल में
इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे। پیداشون کردی؟ نه بابا، هیچ خبری ازشون نیست. شروینم از خونه رفته. حالا برای چی دارین دنبال کسی که آبروتون رو برده میگردین؟ یا میخواین بیارینش تو این خونه؟ باید بشینیم دعا کنیم که این طرفا اصلا پیداش نشه. بهتره بره زیر ماشین و بمیره. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. ماشاءالله. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. ماشاءالله. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. آیسان ای وای چی شده؟ زود آب بیار لطفاً، یکم آب بیار. آیسان چی شده؟ آیسان یکم آب بیار دیگه، بدو. آیسان यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना